امروز روزی جهانی دختره. ایرما برای تمام دخترها مبارک میگم و میخوایم که یک چند کلمه درباره دخترو در خدمت شما عرض کنم. دختر هم در جامعه حاضره همیشه حیثیتی نسبت به دیگر جامعه حیثیت یک انسانی برابر قد بشر داشته بوده. البته در کهنه زمانه بعض وقتا در مثالا بوده که بچه گلی گندم دختر مال مردم، لیکن در جامعه ما در تاریخ خود که تو خنی همیشه دخترو قد بچه برابر حیثیت داشته بوده، زن قد مرد حیثیت بسیار برابر داشته بوده. زمانه قدیمی پیش از عبدالرحمن آزاد فوج شی کماندر شی دخترو بوده، مشاور بادشاه دخترو بوده، مشاور هاشم، مشاور حاکم دخترو بوده و دختر در آمین آزاد جامعه حضرگی همیشه یک حیثیت بسیار والار داشته بوده. باز همین دختر که است چون که یک حصه اهمی بسیار امز جامعه یا نسبی هر جامعه را دختر تشکیل میده و دختر مورا آخر شی مربی از جامعه تیار میشه، مادر تیار میشه، صاحب اولاد میشه، هدایتگاری اولادها جور میشه و همو دختر خوب مربی و خوب هادی جور شده میتونه که او از رزگگی خوب تربیت شده باشه، خوب تعلیم حاصل کرده باشه، مادرش او اخلاق خوب یاد داشته باشه، پدرش او بسیار خوب نگاه کرده باشه. گاه یک مثل مشهور بود، گفت که تو مرا یک زن تعلیم یافته بدی، ما تو یک جامعه تعلیم یافته میدم. اگرچه این مثل در جای بسیار خوبه، لیکن این مثل کو نشده و غیر از زن خب درباره زنی هم همیشه گفته شده که ما همیشه زوری غیتا همی قبر گفتم برایشم که استاد مرتضی مطهری در یکو کتاب خود گفته بود که یکو زن چرا پیغمبر نیه، پیغمبر خالی مرتکو چرا هسته. از خود چه گفته بود که از این خاطر زن پیغمبر نیه که پیغمبر برای تربیت و برای هدایت و برای راهنمایی برای همزی سه کار مبعوث شده تمام پیغمبرها، تمام انبیا و چونکه هر زن همین سه کار را انجام میده، تربیت منه، هدایت منه، راهنمایی منه، لحاظا حاجت اجنیه که یکو زنم پیغمبر باشه. بس شما این قدر مسئولیتی کٹھا که درین دخترو شما باید خودونشم بفهمین که این غیر از مطالعه بسیار وسیع، غیر از مطالعه پیهم این هدف و این حیثیت را شما حاصل نمیدن. وقتی که مربی خود یه چیز یاد نداشته باشه او نسل نو را چطور تربیت کنه؟ اگر زن خود چی فهمیده بود، زن مطالعهش وسیع بود، زن آگاهیش قدرتر بود، او اولاد را بهتر تربیت منه، او یک اولاد سالم تحویل جامعه منه. چرا مردم مگه که زن عینه قدنمای یک جامعه و این برای زن کلان افتخاره. باید هر دختر این چیزا را در نظر بگیره که ما وقتی عینه قوم خواستم ما باید او تر عینه باشم که دنیا وقتی ما را مینگرنه او قوم از ما را از روی از ما میشناسه، او جامعه از ما را از روی از ما میشناسه. ما باید چه رقم باشم، ما باید چه رقم کردار ادا کنم، چه رقم نقش در جامعه بازی کنم. محافظ فرهنگ مایم، محافظ زیبو مایم، مسئول تربیتی بسیار اعلای از یک قوم مایم. ما باید چه رقم باشم؟ مثلا ما شما مینگرین در الجزایر خاتونو چه رقم در انقلاب حصه گرفتن، در ویتنام خاتونو در انقلاب چی نقش بازی کردن، دوران جنگ عبدالرحمن از مو شیرین آقای و کلو دخترو که ما نام شده یاد منمایا چی نقش بازی کردن، چی بهادری ها را انجام دادن. دمی تازگی ها دختران کرد تفنگ بلشانیشی قوم خورا در مقابل دهشتگردها چی رقم حفاظت کردن، چی رقم همیشه در سنگر بودن.
و یکی بعض اوقات اشتباه منه بعض دختر این رو باید شما باور کن که بلده مرتکه هر خاتو مقبوله و که بازی میده هر خاتو را مگه تو مقبولی و یا دیگه به علایده ہے لیکن بلده مرتکه هر خاتو که در دسترسی بفته و مقبوله دیگه لیکن کوشش کن شما که از که طرف آرایش زیاد فقط توجه خود طرف آرایش من فقط توجه خود طرف فیشن من این رو باید بفهمین که دزی افتخار نکن که ما کالای 1.5 लाख रुपये پوشیدم ما کالای 40,000 پوشیدم ما کالای 60,000 پوشیدم کالا باید دی افتخار کنه که مرا زینب پوشیده مرا فاطمه پوشیده مرا مثلا علینا پوشیده مرا اینی دختر مرا پوشیده کالا باید افتخار کنه مو باید دبلی زیور دبلی مثلا طلا دبلی کالا افتخار نکنی اونا باید دبلی زی افتخار کنه که مرا اینی دختر پوشیده یک جامعه را واقعا جامعه سالم را شما دخترو ایجاد میتنین شما دخترو هی میتنین که معاشره را بلی خط برابر کن و طرف هدف شی ببرین اگر شما خدا نخواسته گمراه بدین اگر شما را گم کدین بس جامعه صاحبی چی رایش گمه و ایگا بزیاد شما نره که شما اینه قدنماین شما اینه قدنمای قوم خواستین هر رقم که شما بودین قوم اونمو رقمه ما بازم شعری علامه اقبال که در اردو یا برای شما گم از خاطر ذکی تمایلات و رجحانات جوانہ اسمو درو اشتباه مورا علامہ اقبال مگا میں تجھ کو بتاتا ہوں تقدیر کیا ہے شمشیر و سنان اول طاووس و رباب آخر مو تاریخ مغول باید یاد بباشه که مغول از بس که قدر طرف رقص و سرود و موسیقی توجه کرد تمام مشرون چه همو سن بود آخر شده کجا رفت آخری چشم چراغ مغول بهادر شاه ظفر کی خودچی شاعرم بود چی رقم زندگی تیر کرد یک محدود یک شهر دیگر شمنده بود آخرش چی رقم زندگی کرد چی سلطنت کلان داشت امروز مو هم متاسفانه اشتباه کردی قدر زیاد که طرف ساز و دنبره و طرف فیشن و رقص و سرود توجه داده طرف آزادی خو طرف عزت خو طرف سربلندی خو و کس توجه نداده مو باید ترجیحات خود تعیین کنی مو باید اولویات های خود تعیین کنی مو باید بفهمی که چی چیز اول است برای ازمو چی چیز دویمه علامه اقبال امدو خمگا که شمشیر و سنان اول طاووس و رباب آخر و دزی گبا بازی نخرن که موقت قلم جهاد منی موقت کلشن گفت جهاد ننی موقت قلم جهاد منی چیه گویرا قول شرطمن شنیدین مگا مردمای بزدل بس تفنگ را در زمین میله مگا موقت قلم جهاد منی جهاد قلم او غیده که دنیا امن و امان باشه وقتی که یک دشمن وقتی که یک طبقه وقتی که یک غول نجیز فقط از تفنگ کار میگیره و هر کور و کنج و کمر گیر کد شما رو مکشه شما باید جواب شده قد تفنگ مگین قد قلم نمشه اینمی خواهش از مایا که شما دختران کرد اللي باید جایی که دنبوره در دست شما یک تفنگ در دست شما باشه هم خاتونو رو مگم هم مردکو رو مگم بلیم دی طوره ما فکر کن ما باز هم امی گبرا تکرار منم که ما ادعا نمونم که هرچی ما مگم اونمو صحیح ما فقط حال دل خو قدر شما مگم ما فقط هم چیزایی که یاد گرفتم امور قدر شما مگم هر چیز که در نظر خود ما بهتر معلوم بشه امور قدر شما مگم ضرور نیه که هر چیز که ما گفتم امو صحیح بشه شما میتونین بلیش بحث کنین شما میتونین دلیل بگین شما میتونین رد کنین شما میتونین مخالفت کنین حق دارین و ما هیچ قیدم میره دا نکدم که فقط ما صحیح مگم دیگرو صحیح نمگه حال متاسفانه اگرچه میتر رواج شده هر کس مگه یک خود ما صحیحیم دیگرو تمام اشتباهه و ایرا ڈاکٹر
مبارک علی مگفت تا که ما سعیم دیگه تمام غلطه جنگ ادامه داره، لحاظا باید جنگ را ختم کنی. من نمیگم که ما سعیم دیگر غلطه، ما میگم امکان داره ما اشتباه کرده باشم، شما صحیح باشین. لحاظا باز ما در آخر دخترو رو میگم تو وقتی که شما عینی قدنمای قومین، شما مربین، شما هادین، شما راهنماین، هر تصمیم را که شما گرفتین اینمی قوم اونمو رقم میشه، اینمی ازیاد شم نره، عملا اینمی تره، حقیقت اینمی تره در نظر از ما. البته سلامت باشین. تمام شد.